اینجا گازمونه، فرمونه. سلام. امروز اومدم خونه دوستم. خونه جدید خرید و منو دعوت کرده. بریم زنگ خونه رو بزنیم. فکر میکنم طبقه 8م. یادم نیست حالا. ولی زنگ شماره 79. چرا کسی در رو باز نمیکنه؟ ای بابا، آسانسور خرابه. اوف، کی میخواد 8 طبقه بره بالا؟ اوف. بالاخره رسیدم. طبقه 8. من الان توی راه پله هستم. راه پله. برق رفت. من الان توی راه پله هستم. راه پله. نرده. سلام، خیلی خوش اومدین. این سگ منه، اسمش روبیه، شبیه یاقوت. خیلی خوش اومدین. بیا تو دم در بده. بفرمایید. خیلی خوش اومدین. مرسی عزیزم. وای روبی سلام. چقدر شما خوشگلی. چه خونه قشنگی. مبارک باشه. مرسی عزیزم. خب بیا حالا اتاق پذیرایی رو نشونت بدم. این میز ناهارخوریه. میز ناهارخوری؟ آره میز ناهارخوریه. اینا هم صندلیاشن. 4 تا صندلی. خب روبی برو بازی کن. به من بگو این چیه؟ این قاشقه. قاشق. این چیه؟ چنگال. این چیه؟ قاشق مرباخوری. کوچیکه. آره خیلی کوچیکه. این چیه؟ چاقو یا کارد. این چیه؟ کاسه، برای اینه که توش سوپ و آش بخوری. کاسه. بشقاب میوه خوری. بشقاب میوه خوری. به خاطر اینکه اندازش کوچیکه بهش میگیم بشقاب میوه خوری. همون بشقاب توی اندازه بزرگتر میشه بشقاب غذاخوری. بشقاب غذاخوری. خب اینجا مبل ماست. چه مبل راحتی. آره خیلی راحته. این تلویزیونه، میز زیر تلویزیونه. چه تلویزیون بزرگی. آره واسه فیلم دیدن خیلی خوبه. این چیه؟ این رومیزی. Join my Patreon page for the advantages you enjoy and to support me continue making videos for you. پرده های ما رو دیدی راستی؟ چه پرده های قشنگی. بیا بریم بالکن رو نشونت بدم. اینجا خیلی منظره قشنگی داریم. از اینجا میتونی کوه ها رو ببینی. خب حالا بیا بریم این قسمت خونه رو نشونت بدم. گل هامو ببین. گلدون. خب بیا بریم آشپزخونه رو بهت نشون بدم. اینا کابینت های ما هن. کابینت. آره یخچال هم اینجا گذاشتیم. یخچالمون فریزر هم داره. آه. جایی که مواد
یخزده رو نگه میداریم. فریزر. خب بیا فر رو نشونت بدم، جایی که ما شیرینی و کیک میپزیم. فر. خب اینجا هم مایکروفرمونه. اینجا هم گازه ولی گاز ما برقیه. اینم هوده. آها، هود. این چیه؟ کتری برقی. کتری. این چیه؟ این توستره، برای وقتیه که میخوای نونهای کوچولو رو توست بکنی. این قهوه سازه. این چیه؟ این تخته است. تخته روش چی خورد میکنی؟ گوشت خورد میکنیم، میوه خورد میکنیم. فلاسک چایی هم داریم. فلاسک چایی. تخته پنیر هم داریم. آها، روش پنیر سرو میکنی. آره، پنیرهای مختلف و قطعه قطعه میکنم و اینجا برای مهمونی‌ها میچینم. اینجا یک عالمه چاقو با سایزهای مختلف داریم. چاقو به اندازه‌های مختلف داریم. نمیدونم چرا در قابلمه اینجا داریم. در قابلمه. قابلمه کجاست؟ قابلمه تو کابینته. میشه بیاری؟ آره، چرا که نه. قابلمه. در قابلمه. این چیه؟ اینجا؟ این سینک ظرفشوییه. ولی خب من ماشین ظرفشویی دارم. ظرفا رو اینجا نمیشورم، میذارم توی ماشین ظرفشویی. ماشین لباسشویی هم داری؟ آره عزیزم، اون توی خشکشویی مونه. خب اینجا هم خشکشویی مونه، جایی که لباسای کثیف رو میندازیم توی لباسشویی، دور سرش میبندیم و میریم بیرون. روبی اومد. آینه. خب اینجا اتاق خوابه. اتاق خواب. من تقریبا 1 ساله که از خونه کار میکنم. اینجا 2 تا شوفاژ هم داریم برای زمستونا که خونه رو گرم بکنه.